گفتار ادبی را از سلسله رادیو تئاتر سر می‌کنیم. شنوندگان محترم، حالا رادیو منتج داستان فخرالدین گرگانی ویس و رامین را شنوید. مؤلفان گفتار علی خل دیوان قلف و عثمان کریمов. گفتار دوم. نوبت بیخرد به هر کشور رسول فرستاده ویسو رامین می جوید، ولی از عشق ورزان درک یافته نمی تواند. وقت می گذرد. جنونی شاهنشاه روز از روز اوج می گیرد. رامین باری برای تسکین دل مادر به او نامه نهانی نوشته جایش را معلوم می کند. مادر به موبت چیزی نگفته سر نگاه می دارد. وقتی که موبت از جستجو نمودن بیحال شده به مادر اظهار می کند که وی گناه آن دو جوان را بخشیده نیست، پس مادر از ویسو رامین درک داده حاضر شدن آنها را پرسان می شود. با خواهش مادر ویسو رامین به مرو بر می گردند. موبتی از کار و کردار این دو جوان خسته شده رفتار ویس را صحو جوانی پنداشته می بخشد و به همین مناسبت بزم خاصانه تشکیل می کند. شاهنشاه را می در سر آویخت، خرد با مغز او با می برآمیخت. ز رامین خوش سرودی خواست دیگر، به حالی عشق از آن پیشین نکوتر. دیگر باره سرودی گفت رامین، که از دل در گرفت اندوه دیرین. شکفته باغ دیدم نوبهاری، سزای آن که در وی مهر کاری. رونده سرو دیدم بوستانی، سخنور ماه دیدم آسمانی. گل دیدم در او اردی بهشتی، نسیم و رنگ او هر دو بهشتی. بگاهی غم سزای غمگساری، گهی شادی سزای شادخواری. سپردم دل به مهرش جاودانی، ز هر کاری گزیدم باغبانی. همی گردم میان لاله زارش، همی بینم شکفته نوبهارش. من اندر باغ روز و شب مجاور، بداندیشم چو حلقه مانده بر در. حسودان را حسد بردن چه باید، به هر کس آن دهد یزدان که شاید.
چو بشنید این سرود آزاده خسرو، ز شادی گشت عشق اندر دلش نو. دریغ هجر ویس از دلش برخاست، ز ویسی ماه پیکر جام می خواست. بدان کز می کند یک باره مستی، فروش آید ز دل زنگار هستی. ای شاه شاهان به شادی آی، به کام نیک خواهان. همه روزت به پیروزی چنین باد، همه کارت سزای آفرین باد. خوش است امروز ما را باده خوردن، به نیکی آفرین بر شاه کردن. سزد گر دایه روزی ما ببیند، به شادی ساعت با ما نشیند. اگر فرمان دهد پیروزگر شاه، کنیم او را ز حال خویش آگاه. به بزم شاه خوانیمش زمانی، که چون او نیست شه را مهربانی. پس آنگاه دایه را زی شاه خواندند، به پیش ویس بر کرسی نشاندند. شهنشاه گفت رامین را تو می ده که می خوردن ز دستی دوستان به. جهان افروز رامین همچنان کرد، به شادی می همی داد و همی خورد. می اندر مغز او بنمود بحر، دلی پرمهر او را گشت یاور. چو ویسی لاله رخ را می همی داد، نهان از شاه گفتش ای پریزاد، به شادی و برآمش خور می ناب. که کشتی عشق را از می دهم آب. بختت راه بر باد، به بوم مهر کشتت نیک بر باد. همی تا جان ما بر جای باشد، دلی ما هر دو مهر افزای باشد. به دل مگزین تو بر من دیگران را، کجا من بر تو نگزینم روان را. تو از من شاد باشی من زی تو شاد، مرا تو یاد باشی من تو را یاد. دلی ما هر دوان کانی خوشی باد، دلی موبد ز تیمار آتشی باد. شهنشاه را به گوش آمد از ایشان، سخنهایی که می گفتند پنهان. شنیده کرد بر خود ناشنیده، به مردی داشت دل را آرمیده. به دایه گفت دایه می تو بگذار. بر رامین گفت رامین چنگ بردار. سرودی آسخان بر چنگ بیفرای. سخن کم گوی و شادیمان بیفزای. مرا از داغ هجران زرد شد روی. به می زردی ز روی من فرو شوی. می گلگون کند گلگون رخانم، زود آید زنگ اندیشه ز جانم. چو باشد رنگ رویم ارغوانی، نداند دشمنم دردی نهانی. به هر چاره که بتوانم بکوشم، مگر دردی دل از دشمن بپوشم. از آن رو روز و شب مست و خرابم، که جز مستی دیگر چاره نیابم. چه خوشی باشد آن میخوارگی را، کز او درمان کنی بیچارگی را. همیشه مست باشم می گسارم، بدان تا از غم آگاهی ندارم. خبر دارد تو گویی ماه رویم، که من چونین به داغ مهر اویم. اگرچه من ز شیران جان ستانم،
همه بستاند از من ایش جانم. خدایا چاره بیچارگانی، مرا و جز مرا چاره تو دانی. چنان که از شب براری روزی روشن، از این محنت براری شادی من. چو از می مست شد پیروزگر شاه، به شادی در شبستان رفت با ما. به جای خویش شد آزاده رامین، مرو را خار بستر سنگ بالین. دلی موبد ز ویسه بود پردرد، در آن مستی مرو را سرزنش کرد. بدو گفت ای دریغ این خوب رویی، که با او نیست لخت مهرجویی. تو چون زیبا درخت آبداری، شکفته نغز در باغ بهاری. گلو برگت نکو باشد ز دیدن، ولیکن تلخ باشد در چشیدن. به شکر ماندت گفتار و دیدار، به حنظل ماندت آیین و کردار. بس شوخان و بس شرمان بدیدم، یکی چون تو ندیدم نشنیدم. بس دیدم بگیتی مهربانان، گرفته گونه گونه دوستگانان. ندیدم چون تو رسوا مهربانی، نه همچون دوستگانت دوستگانی. نشسته راست پیشی من چنانید، که پندارید تنها هر دوانید. همیشه بخت عاشق شور باشد، ز بختی شور چشمش کور باشد. بود پیدا و پندارد نه پیداست، ابا صد یار پندارد که تنهاست. شما هر دو به عشق اندر چنینید، خوشی بینید و رسوایی نبینید. مباش ای بود چنین گستاخ بر من، که گستاخی کند از دوست دشمن. اگر گردد روز پادشاه خر، مکن گستاخی و منشین بر او بر. اگر روز زبندم در کشایی، ستیزه بفکنی مهرم نمایی. وفا و مهر تو بر جان نگارم، تو را بخشم ز شادی هر چی دارم. تو را باشد همه شاهی و فرمان، مرا یک دست جامه یک شکم نان. شاهنشاهی مست پینک می رود، ولی رامین را خواب نمی برد. وی گرد شبستان ویست را دور می زند و بالای بام برآمده می خواند. نگارینا رواداری بدین سان، تو در خانه من در برف و باران. تو دیگر دوست را در بر گرفته، میان قاقم و سنجاب خفته. من اینجا بی کس و بی یار مانده، دو پایم در گلی تیمار مانده. تو در خوابی و آگاهی نداری، که عاشق چون همه گرید بزاری. بباری برف بر جانی پرآتش، که به دل را همه رنگی بود خوش. گراهی برکشم برفت بسوزم، جهان همواره آتش برفروزم. ایا ای باد تندی کن زمانی، در آن تندی به هم برزن جهانی.
بی جنبان گیسوانش را زبالین، ز چشمش زاستر کن خواب نوشین. به گوشش در فکن آوازی زارم، بگو با وی که من چون دل فگارم. به تنهایی نشسته بر چه حالم، به برف اندر به کامی بدسگالم. مگر لخت دلش بر من بسوزد، که بر من خود دل دشمن بسوزد. اگر زین ابر بیرون آید اختر، به دردی من زی من گرید فزونتر. عشق آمد و خیمه زد به صحرای دلم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. عشق آمد و خیمه زد به صحرای دلم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. زنجیر جنون فکنده بر پای دلم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. ای بهار عمرم، ای بهار عمرم، طوع گل بزارم، ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. اندر دل دیوانم جانا غیر تو نیست، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. اندر دل دیوانم جانا غیر تو نیست، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. حقا که توی سرورم، بس بالای دلم، طبیبم بس بالای دلم، طبیبم بس بالای دلم، طبیبم. ای بهار عمرم، ای بهار عمرم، طوع گل بزارم، بس بالای دلم، حبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم. تا چنده گوش عزیزم به حرفی دیگران، طبیبم به حرفی دیگران، عزیزم به حرفی دیگران، طبیبم. تا چنده گوش عزیزم به حرفی دیگران، طبیبم به حرفی دیگران، عزیزم به حرفی دیگران، طبیبم. یک رکسب بده گوش تو به غوغای دلم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم ز عشقت بمیرم، طبیبم.
ای بهار عمرم ای بهار عمرم تا گل بزارم زشکت بمیرم طبیبم زشکت بمیرم طبیبم چویس آگاه شد از جنبشی بام، به گوش آمد مرو را زاری رام. شتابی دوستی در جانش افتاد، همان دم دایه را پیشش فرستاد. همی تا دایه باز آمد چنان بود، که گفتی بی شکیب و بی روان بود. فرود آمد به زودی دایه از بام، زیرامین داشت نزدی ویس پیغام. چو ویسی دلبر این پیغام بشنید، دلش چون شیره بر آتش بجوشید. به دایه گفت چاری من چی دانی؟ مرا از دست موبد چون رهانی؟ که او خفته است، اگر بیدار گردد سراسر کاری ما دشوار گردد. اگر تنها در این خانه بماند، شود بیدار و حالی من بداند. شدا با وی بباید خوف ناچار، برای اینی که خسبت یار با یار. بدو کن پشت رو از وی بگردان، که او مست است و باشد مست نادان. تنی تو بر تنی من نیک ماند، اگر بپسایدت کی باز داند. بدان مستی و بیهوشی همه کوست، چگونه باز داند پوست است پوست. بگفت اینو چراغ از خانه برداشت، به چاره دایه را با شوی بگذاشت. به پیش دوست شد سرمست و خرم، به بوسه ریش او را ساخت مرهم. چو از مستی در آمد شاه شاهان، نبود اندر کنارش ماهی ماهان. به دست اندام هم بیسترش بپسود، به جای سرو سیمین خشک پی بود. چو مانستی به ویسه دایه پیر، کجا باشد کمان ماننده تیر. بجست از خواب شاهنشاه چون ببر، ز خشم دل خروشان گشته چون ابر. گرفته دست آن جادو همی گفت چی دیوی تو که هستی در برم جفت؟ تو را اندر کناری من که افکند، مرا با دیو چون افتاد پیوند. نه دایه هیچ گونه پاسخش داد، نه کس بشنید چندان بانگ و فریاد. مگر رامین که بود اندر بر یار، بخفته یار او مانده بیدار. همی بوسید بیجاده به شکر، همی بارید بر گلنار گوهر. تو گفتی ناگه آتش در دلش ریخت، ز نوشین خواب دلبر را برانگیخت. ای نگارین روی برخیز، ببودم بد کزو کردیم پرهیز. تو از مستی شدی در خواب نوشین، زهی بیداری و اندوه رامین. در آن غم مانده کز تو دور مانم، دلم امید بگسسته ز جانم. من از یک بند چنین ترسان و لرزان، بدی دیگر پدید آمد به ترزان. خروش و بانگ شه آمد به گوشم، جدا کرد از دلم یک بار هوشم. همی گوید در این ساعت مرا دل، که برکش پای خود یک بار از گیل. فرو رو سرش را از تن بینداز، جهان را زین فرومایه بپرداز. به جانی من که خونی این برادر، ز خونی پشه بر من سبکتر. مشتاب بر آتش ریز لختی از خرد آب،
چو رنجت را سراید روز هنگام، ابی خون خود براید مرد را کام. پس آنگه همچو گوری جسته از شیر، زیبامی کوشک تازان آمد او زیر. نگه کن تا چه نیکو ساختستان، ز ناگه رفت پنهان در شبستان. شهنشاه بود هنوز از باده سرمست، سمنبر رفت و بر بالینش بنشست. مرو را گفت دستم ریش کردی، زی بس کو را کشیدی و فشردی. یکی ساعت بگیر این دست دیگر، پس آنگه هر کجا خواهی همی بر. شهنشاه چون شنید آوازی بود روی، نبود آگه ز محکم چاره اوی. رها کرد از دو دستش دستی دایه، بجست از دام رسوایی بلایه. سمنبر ویس را گفت ای نگارین، چرا بودی همی خاموش چندین؟ چرا چون خواندمت پاسخ ندادی؟ دلم بیهوده بر آتش نهادی. ای وای بر من که هستم سال و مه در دستی دشمن. چو ماری کج روم گرچه روم راست، نشانی رفتنم ناراست پیداست. مبادا هیچ زن را رشک بر شوی، شوی رشک بر باشد بلا جوی. به بیستر خفتم با شوی خودکام، بر رسوایی همی از من برد نام. مکن با من گمانی دوستی بد، که تو جانی مرا از جان فزونی. که جانم را به شادی رهنمونی. ز مستی کردم این کاری که کردم، چرا می خوردم و ژوپین نخوردم. مرا در بزمگه می بیش دادی، از آن بیشی بلای خویش دادی. بخواهم عذر اگر کردم گناهی، نکو کن عذر چون من عذرخواهی. قیصر روم به اعلان جنگ به سرزمین ایران هجوم می آورد. شاهنشاه سراسیمه‌وار لشکر جمع کرده به مقابل دشمن آماده می گردد. موبد که به ناپاکی ویس شبهه داشت، او را با یک جاگی دایه به قلعه اشکفت دیوان برده می ماند. برادرش زرد را پاسبان آن محبس تعیین می کند. رامین با بهانه از گرگان بر می گردد و با نیرنگ وارد آن قلعه می شود. یک جایه با ویس روزهای در شمار و خوشکام را می گذرانند. جنگ با غلبه موبد به آخر می رسد. هنگامی که شاهنشاه به مرو بر می گردد، از رامین نام و نشانه نمی یابد. پی می برد که وی در قلعه اشکفت دیوان با ویس عشق ورزی دارد. با سپاهیانش سوی قلعه می شتابد. زرد را نزد دروازه قلعه می بیند. مرا اندر جهان دادار داور، رهاند از شما هر دو برادر. به هنگامی وفا سگ از شما ده، بود با سگ وفا و با شما نه. شما را چون همه گوهر سرشتند، ندانم کس کدام اختر سرشتند. یکی در جادوی با دیو همبر، یکی ابله با خر برابر. تو با گاوان به کهپایی سزایی، چگونه ویس را با رام پایی. مکن غمگین بیافه خیشتن را، مده در خیشتن را اهریمن را.
تو بر جانم همی بندی گناه، مرا در وی نبودی هیچ راه. تو رامین رازی پیشی من ببردی، چی دانم کو چی کرد و تو چی کردی. نه مرغی بود کس پیشت بپرید، جهانی را به پرواز بدرید. نه تیری بود بدین دیز چون برآمد، بدین درهای بسته چون درآمد. ببین مهرت در این درهای بسته، بدو برگرد 1 ساله نشسته. به هر راهی نشسته دیدبانان، به هر بامی نشسته پاسبانان. اگر رامین هزاران چاره دانیست، چون این درها گشادن چون توانیست. مگو چیزی که در دانش نگنجد، خرد او را به 1 جو بر نسنجد. چه سود از بند سخت و استواری، تو با او نکردی هوشیاری. چه سود این بند اگرچه دل پسند است، که بی شلوار خود شلوار بند است. هر آن نامی که من کردم به 1 سال، سراسر ننگ من کردی بدین حال. چو لختی دلگرانی کرد بازرد، کلیدی درگه از موزه برآورد. بدو افکند گفتا بند بگشای، که نزین بند سود آمد نزین جای. شده از جرس درها دایه آگاه، شنید آواز گفتاری شهنشاه. به پیشی ویسبانی تاخت چون باد، ز شاهنشاه مرو را آگهی داد. بدو گفت اینک آمد شاه موبد، زیخاور سر برآورد اختری بد. از ابری غم جهان شد برق آزار، ز کوهی کین در آمد سیل تیمار. هم اکنون اژدهای تند بینی، که با وی جادوی را کند بینی. هم اکنون آتش بینی جهان سوز، که با دودش جهان را شب بود روز. چی خواهی؟ ای قضا از من چی خواهی؟ که کارم را نیاری جز تباهی. همی خواهی که با بختم ستیزی، به تیغ هیچ خونی من بریزی. گهی جانی مرا سختی نمایی، گهی عیشی مرا تلخی فزایی. چو تیرانداز شد گشتی زمانه، فراقش تیر و جانی من نشانه. رامین از بدبختی بسر آمده شکوه ها نموده، از قلعه اشکفت دیوان برآمده راه کوهسار را پیش گرفت. ولی اضطراب او دقیقه بر دقیقه افزودن میگیرد. همانا دلبرا حالم ندانی، که چون تلخ است به تو زندگانی. چنانم در فراقت ای دلارام، که بر من می بگرید کبک در دام. که زیرا مستمند و دلفگارم، و از احوالی تو آگاهی ندارم. ندانم چی نهیب آمد برویت، چه سختی دید جان مهر جویت. چو ویسی دلبر از رامین جدا ماند، تو گویی در دهانی اژدها ماند. چو دیوانه دوید اندر شبستان، زنان دو دست سیمین بر گلستان. گه از روی نگارین گل همی کند، گه از زلفی سیه سنبل همی کند. چو آمد شاه موبد در شبستان، بدیدش کاندر روی چون گلستان. ویسا
روس بینی و دیو زادا کی نفرینی دوگیتی بر تو بادا. نه از مردم بترسی نه ز یزدان، نه نیز از بند بشکوهی و زندان. فسوس آید تو را اندرزو پندم، چو خار آید تو را زندان و بندم. نگویی تا چه باید کرد با تو، بجز کشتن شاید کرد برگو. پس آنگه رفت نستی ویس بانو، گرفتش هر دو مشکالود گیسو. ز تختی شیر پا اندر کشیدش، میانی خاکستر کشیدش. بپیچیدش بلورین بازو و دست، چو دوزد آن هر دو دستش باز پس بست. پس آنگه تازیانه زد چندان، ابر پشت و سرین و سینه و ران. که اندامش چون ناری شد کفیده، وزو چون ناردانه خون چکیده. پس آنگه دایه را زان بیشتر زد، کجا زخمش همه بر دوش و سر زد. وزان پس هر دو را در خانه افگند، به مرگی هر دوان دل کرد خرسند. به یک هفته به مروی شایگان شد، ز غم خسته دل و خسته روان شد. مادر ویس می‌بیند که شاهنشاه از قلعه به ویس گلرخ و دایه کاردان برگشت. همانا به حضور موبت شده از واقعه دهشت‌آور با خبر می‌گردد. دریغا ویستی من خاتونی توران، دریغا ویستی من بانوی ایران، دریغا ویستی من ماهی کوهستان، دریغا ویستی من خورشید کشور، دریغا ویستی من امید مادر. کجایی ای نگاری من، کجایی؟ چرا جویی همه از من جدایی؟ کجا جویم تو را ای ماهی تابان؟ بتارم یا به گلشن یا به ایوان روم، آنجا سپارم جانی پاکم، برامیزم به خاکی ویس خاکم. ولیکن جانی خویش آنگه سپارم که دود از جانی شاهنشاه برارم. شوم فتنه برانگیزم ز کیهان، بگویم به همه کس رازی پنهان. خدایا تو حکیم و بردباری، که بر موبت همه مرگ نباری. جهان دادی به دست این ستمگر، که هست اندر بدی هر روز بدتر. نبخشاید همه بر بندگانت، به بیدادی همه سوزد جهانت. چو تیغ آمد همه کارش بریدم، چو گرگ آمد همه رایش دریدم. خدایا خدایا دادی من بستان ز جانش، دهی کن زو سرای و خانمانش. موبت از وحشانیت خویش خجالت کشیده می‌فرماید که ویس و دایه از ضرب چوب ابگارشته را آورند. زرد با چند نفر سپاهی از قلعه اشکفت دیوان ویسی آغشته خون و خاک را می آورد. شاهنشاه
به باغ نگاه داشتن آنها را سپارش می دهد. رامین قریب 1 ماه در کوه و دشت گشته از نظر مردم شاهنشاه پنهانی عمر به سر می برد. باری از کسی می شنود که ویس و دایه در باغ همچون محبوس زندگی دارند. شبی مهتاب ویس و دایه را خواب نمی برد. ویس از دایه درخواست نمود که او را تنها گذارد. از جا خیست، راه سیر و گشت باغ را پیش گرفت. در باغ می گشت و از مه تابان و ابر نیسان حال رامین دل کباب را می پرسید. چو یک نیمه سپاهی شب در آمد، می تابنده از خاور برآمد. پدید آمد مرو را یار خفته، میانی گیل بسانی گل شکفته. بنفشه زلف و نسرین روی رامین، ز نسرین و بنفشه کرده بالین. مسکوه آمد و ویس از شبستان، بهاری باد مشکین از گلستان. به هم آمیخته شد مشک و عنبر، 2 هفته ماه شد پیوسته باخبر. ز بوی ویس رامین گشت بیدار، به بالین دید سروی یاسمین بار. بجست از جا و اندر بر گرفتش، پسند و زلف چون عنبر گرفتش. گهی از زلف او عنبر فشان کرد، گهی از لعل او شکر فشان کرد. لبی هر دو بسانی میم بر میم، بری هر دو بسانی سیم بر سیم. بپیچیدند بر هم دو سمن بوی، چو دو دیبا نهاده روی بر روی. موبت جاهل از حال به هم پیچیدن این دو گل آگاهی یافته. کدر می اندیشد تا آنها را به عذاب و شکنجه گرفتار کند. از این رو راه فروقت این دو دلداده را می جوید. آخر به خلاصه می آید که رامین را یک سوی و ویس را سوی دیگر بدرغه کند. رامین از چنین قرارداد شاهنشاه دلتنگ می شود و راه خلاصی نیافته زار زار می گرید. از هر کی و هر چی مدد خواسته دوای درد جانگدازش را جویا می گردد. هنگامی که این آوازه به شهر پن می شود، دوست خردمند دیرینش بیهگوی برای حال و احوال پرسی می آید. درمانده چرایی؟ چرا شادی و رامش نفزایی؟ جوانی داری و اورنگ شاهی، چو این هر دو بود دیگر چی خواهی؟ خرد را در هوا چندین مرنجان، روان را در بلا چندین مپیچان. ای مرا چشمی جهان بین، نکو گفتی تو با من هرچی گفتی. ولیکن چون نماید چرخ زفتی، دلی مردم نه سنگ است و پولاد، که گر غمگین شود باشد از او شاد. جهان گر بر سری من گل فشاند، ز هر گل بر دلم تیری نشاند. به چونین حال و چونین زندگانی، کی را از دل برآید شادمانی. سزد گر من نصیحت نپذیرم، به بختی خویش گریم تا بمیرم. بیهگوی ترغیب می کند که رامین به سیاحت و سفری دور و درازی برآمده رود. کشورهای نو به نو، آدمان ناشناس، گلاندامان و خورشید چهرگان دلربای هر کشور را یک یک تماشا بکند. با همین واسطه
از هوای ویس و عشق پرورده خود خلاصی خواهد یافت. رامین نصیحت دوست را پذیرفته عزم سیاحت می کند. از شهر به شهر می رود، دریا و کوه ها را پشت سر می نماید. روزی گذرش به شهر گوراب می افتد. در باغی گلنام دختر صاحب جمالی را دیده فوراً خانه‌دار می شود. ولی او حس می کند که به این واسطه هم از عشق ویس خلاصی یافته نمی تواند. سالها پی هم می گذرند و نهال عشق ویس شاخه ها پرداخته عالم باطنی رامین را فرا می گیرد. گل هم از بیقراری و تندخویی رامین پی می برد که او عذاب عشق ویس می کشد، ولی علاج نمی یابد. ویس نیز اولها از بی‌وفایی رامین شکوه ها می کند، داد و فیغان می بردارد، ولی آخران می خواهد که مهر رامین را از دل تراشته پرتاید. اما هیهات، این بود که روزی کبوتری صبر از آغوش ویس پرواز کرد و او نامه پرسوز و گدازی نوشته بر رامین فرستاد. یکی بر تو دهم در نام سوگند، به حق دوستی و مهر و پیوند، به حق آن که با هم جفت بودیم، به حق آن که ما هم گفت بودیم، به حق صحبت ما سالیانی، به حق دوستی و مهربانی، که این نامه ز سرتابون بخوانی، یکایک حال من جمله بدانی. من آن ویسم که رویم آفتاب است، من آن ویسم که مویم مشکناب است، من آن ویسم که چهرم نوبهار است، من آن ویسم که مهرم پایدار است، من آن ویسم که شاهی نیکوانم، من آن ویسم که ماهی جادوانم، من آن ویسم که ماهم بر رخان است، من آن ویسم که نوشم در دهان است. هر آنگاهی که دل از من بیتابی، چو باز آیی مرا دشوار یابی. مکن راما که خود گردی پشیمان، نیابی درد را جز ویس درمان. مکن راما که از گل سیر گردی، نیابی ویس را آنگه به مردی. مکن راما که تو امروز مستی، ز مستی عهد من بر هم شکستی. مکن راما که چون هوشیار گردی، ز گیتی بی زن و بی یار گردی. نامه ویس به دل رامین شبنمی گردید و چند غباری روی آن را بشست. سطرهای ثبت شده عشق از نو خوانا گردید. کردار و رفتار رامین با گل تماما دیگر شدن گرفت. چون این تغییرات جدی را گل دیده، آهسته آهسته از بحر رامین درگذشت. فصل زمستان، رامین با گل خیر و خوش نموده سوی مر رهسپار می گردد. به مر می رسد و به جانبی کشکی ویسبانو می شتابد. زاری و تولا می کند. گناهی را که من کردم یکی روز، هزاران عذر خواهم از تو امروز.
کنم پیشی تو چندان لابه زار که بزدایم ز جانت چنگ آزار. گناه از خویشتن بینم همیشه، کنم تا مرگ با تو عذر پیشه. گهی گویم چو خواهم از تو زنهار، گنهگارم گنهگارم گنهگار. گهی گویم چو خواهم از تو درمان، پشیمانم پشیمانم پشیمان. گناه آید ز گیهان دیده پیران، خطا آید ز داننده دبیران. دونده با رهم در سر درآید، برنده تیغ هم کندی نماید. گر آمد ناگهان از من خطایی، مرا منمای داغی هر جفایی. منم بنده توی زیبا خداوند، ز بیزاری منی بر پای من بند. همه جور توانم بردم از یار، جز آن کز من شود یک بار بیزار. مرا کوری به از هجری تو دیدن، مرا کری به از طعنت شنیدن. سمنبر ویس گریان بر لبی بام، لبی بام از رخش گشته و شیفام. نشد مسکین دلش بر رام خشنود، که نقش از سنگ خارا نسترد زود. اگرچه دلش بر رامین همی سوخت، ز رشکی رفته کینی دل همی توخت. ای فریبنده سخنگوی، درافکندی به میدان سخنگوی. به خواهیش باد را نتوان گرفتن، فروغی خور به گل نتوان نهفتن. اگر رفتی ز خشمی من به گوراب، بسانی تشنه جویان در جهان آب. بیرفتی تا نبینی خشم و نازم، بی بردی کبک را از پیش بازم. گهی جستی ز رویم یادگاری، گهی جستی ز هجرم غمگساری. نبودت چاره جز یاری دیگر گرفتی، تا شدت اندوه کمتر نبایست از بونه آزار جستن. کنون این پوزشی بسیار جستن، گناه ناکردن و بیباک بودن بسی آسانتر از پوزش نمودن. چنان چون تو پشیمان گشتی اکنون، پشیمان گشت جانی من همیدون. همی گویم چرا روی تو دیدم، وگر دیدم چرا مهرت گزیدم. دو شب بینم همه امشب به کیهان، از این تیر هوا و خشم جانان. بسا رنجا که بر من زین شب آمد، مرا و رخش را جان بر لب آمد. چرا شد رخش من با من گرفتار، که رخشم نیست همچون من گنهگار. اگر بخشایی از من بستر و گاه، چی بخشایی از او مشت جو و کا. به مشت کا او را مهمان کن، به جان بازی دلم را شادمان کن. اگر نه آشنا نه دوستگانم، چنان پندار که امشب مهمانم. به مهمانان همه خوبی پسندند، نه زینسان در میانی برف بندند. جهان را به تو بسیار آزمودم، بدو در زنده هم چون مرده بودم. چو به تو نز شماری زندگانم، چرا خواهم که به تو زنده مانم. مرا به تو جهان جستم محال است، که به تو جان من بر من وبال است. الا ای سهمگین باد زمستان، بیاور برف جانم زود بستان.
مرا مردن میانی برف خوشتر که جوری روزگار و خشم دلبر. شفقت ویس بر غضب او غالب می آید. رامین دلازارش را به کشک جا می دهد. از نو جوانی و دلخوشی می کنند. چند روز از بین می گذرد. رامین قرار می دهد که آشکار شود و به حضور موبد رود. ویس هم چنین قرارداد او را درست می شمارد. اینک موبدی بی اراده بازگشت رامین را با خرسندی تام پیشواز می گیرد. زمستان سرد می گذرد و خوشبهار می آید. موبد را از نو هوا و هوس شکار به دل می افتد و با همراهی رامین از شهر می براید. ویس دیگر دقیقه با داغ هجران طاقت نمی آورد و علاجی به آخر رساندن این غم و کلفت را از دایه می پرسد. زمیر ای دایه بر جانم ببخشای، مرا راهی به وصلی دوست بنمای، که من با این بلا طاقت ندارم، شکیبی درد این فرقت ندارم. از این گریه و از این ناله چی آید؟ جزان کد غم به غم بر می فزاید. همالانی تو در شادی و نازند، بکامی دل همه گردن فرازند. تو همواره چونین در رنج و دردی، به غم خوردن قرارم را ببردی. جهان از بحر جانی خیش باید، همه دارو زی بحر ریش باید. تو را هم درد و هم درمان به دست است، چرا دستی تو از چاره ببست است؟ تو را داد است یزدان پادشاهی، تمامی و بزرگی و روایی. چو شهرو داری اندر خانه مادر، چو ویرو یاور و فرخ برادر. چو رامین یاری شایسته تو داری، سزای خسروی و شهریاری. همت گنج است آگنده به گوهر، همت پوشت است با بسیار لشکر. پس اکنون چاره و درمان خود جوی، که هم تخم است و هم آب است و هم جوی. زی پیش آن که موبد دست یابد، زی کینی دل بجانی مشتابد. که او را دل زی ما هر سه بکین است، بکینی ما چو شیر اندر کمین است. تو در دل کن که او یک روز ناگاه، چو ره یابد بیاید از کمینگاه. ویس بر رامین مکتوب نوشته با بهانه زود برگشتنش را طلب می نماید. رامین از نقشه دایه و ویس با خبر شده با مکر از موبد خلاصی می یابد و به سوی مرو ره سپار می شود. ویس، دایه و رامین مصلحت می کنند که پیش از همه گنج شاهنشاه را به دست آوردن ضرور است. با همین مقصد ویس پیشکی دلیرانی زیادی را طرفدار خود می کند. رامین باشد نقشه عملیات را نقص و پخته ترتیب می دهد. دلیران از کمین بیرون دویدند، چو برگی مورد خنجر برکشیدند. چو سوزان آتش اندر دیز فتادند، همه شمشیر در مردم نهادند. چو خفته کش پلنگ آید به بالین، به بالینی برادر رفت رامین. پیش از خواب زرد و تیغ برداشت، کجا چون شیر در کوشش جگر داشت. چو پیلی مست با رامین برآویخت، بیامد مرگ و از جانش درآویخت. مرو را گفت رامین تیغ بیفکن که بر جانت گزنده ناید از من.
منم رامین تو را کهتر برادر، منه جان را ز بحری کین برازر. بیفکن تیغ و دستت بند را ده، که بند از مرگ و از کشتن تو را به. سپه بود چون شنید آواز رامین، فکند از قهر او بر ابروان چین. زبان بگشاد بر دشنام رامین، بزیشتی برد نیکو نامش از کین. بر رامین تاخت چون شیری دژآگاه، بزد شمشیر بر تارخش ناگاه. سبک رامین سپر افکند بر سر، یکی نیم از سپر بفکند خنجر. بزد او نیز تیغی بر سری زرد، چنان زخمی که مغزش را بدر کرد. سرش یک نیمه با یک دست بفکند، ز خونش سرخ گل بر گل پراکند. چو زین سان کشته شد زردی نگونبخت، شدند در دیز نبردی دیگران سخت. جنگاوران رامین همون شب گنج زیادی را به دست آورده، پگاهی بر وقت به شهر دیلمان گریختند. رامین خواست که از آنجا لشکر کرایه کرده به مقابل موبد برآید. شاهنشاه از این کرداری برادر با خبر شده، با سپاهی بیشمار راه میدان جنگ را پیش گرفت. هنگامی که موبد در خیمه صحرایی استراحت داشت، از جنگل خوکی وحشی برآمده به خیمه شاهنشاه نزدیک شد. موبد سراسیمه‌وار به اسب سوار شده به خوک هجوم می کند، ولی خوک اولا اسب شاه را مجروح کرده. پس هنوز افتاده بود شاهی جهانگیر، که خوک او را بزد اشکی روانگیر. درید از ناف او تا زیر سینه، دریده گشت جایی مهر و کینه. چراغی مهر شد در دلش مرده، همیدون آتشی کینه افسرده. چنان شاهی به چندان کامرانی، نگر تا چون تباه شد رایگانی. همه سروران دولت از مرگ موبد خرسند گشته بر رامین تابع گردیدند. تاج زرین شاهنشاهی را به سر برادری کهتر رامین گذاشتند. رامین سالهای زیاد شاهنشاهی کرده عدل و عدالت را برقرار می نماید و مردم مملکت را خوشبخت می گرداند. ویس باشد. چو با رامین بود او 81 سال، ز بی دردی نماند از مشک او حال. سری سرویسیی شد باژگونه، دوتا شد پشت او همچون درونه. پس آنگه مرگ ناگاه از کمینگاه، بیامد در بود از کاسته ما. دلی رامین به دردش کانی غم شد، همیدون چشم رامین زان دیژم شد. ای گزیده جفت نامی، تنم را جان جانم را گرامی. مرا با داغ تنهایی بماندی، تو خود خنگی جدایی را براندی. ندیدم در جهان چون تو وفادار، چرا گشتی ز من یک باره بیزار؟ نه با من چند باره عهد کردی، که هرگز روزی از من بر نگردی. چرا از عهد خود کرده بگشتی، وفا را با جفا در هم سرشتی. جهان را از وفا پردخت کردی، برفتی هم وفا با خود ببردی. مرا بس بود بر دل درد پیری، نهادی بر تنم بندی اسیری.
چرا دردی دیگر بر من نهادی؟ بلا را راه در جانم بدادی. به پایت دیده ای من خاک رفته، تو بیچاره به زیر خاک خفته. همه گفتی زبانی خوش سرایت، تنی من باد راما خاک پایت. کنون این روز را میدید بایم، تنی سیمین گشته خاک پایم. مرا این پادشاهی با تو خوش بود، دلم با این همه گنج از تو کش بود. کنون خود از جهان بر من وبال است، مرا بی تو جان جستن محال است. به دردی تو بدرم جام بر بر، به مرگی تو بریزم خاک بر سر. چو دل را دارم از تیمار پرجوش، زبان را دارم از گفتار خاموش. رامینی پیر و بیمدار گشته بعد این گونه تلفات مدهیش از دولتداری هم دست کشیده، تاج شاهنشاهی را به فرزندش خورشید می بخشد. خود نگهبان دخمه می شود که در آن آرزو، امید و اینچنین عشق پاکش آرام گرفته بود. شاهنشاه 3 سال از غم برآسود، به گیتی هیچ کس را روی ننمود. گهی در دخمه دلبر نشستی، شبان روزی به دردی دل گریستی. به 3 سال آن تنی نازک چنان شد، کجا هم رنگ ریشی زعفران شد. شبی از دادگر پوزش همی جست، همه شب رنج به خونی دل همی شست. چون در تن توانایی نماندش، گهی شبگیر یزدان پیش خواندش. بیامد پور او خورشید شاهان، ابا او مهتران و نیک خواهان. تنش را هم به پیش ویس بردند، دو خاکی نامور را جفت کردند. شما قسم دوم رادیو مونتاژ داستان فخرالدین گرگانی ویس و رامین را شنیدید. تهیه‌گر هنرمند شایسته جمهوری حلیمه نصیب‌الدین، کارگردان آواز معرفت خالق‌وه، برنده سیورای قاسم‌وه. این گفتار سال 1967 ثبت شده است. انجام گفتار ادبی از سلسله رادیو تئاتر.